یک کاسه برنج با یک هویج. بچه‌های شما هر روز اینو برای صبحانه میخوان. مواد لازم: برنج نصف پیمانه. برنجامون رو داخل یک قابلمه میریزیم و بعد به اندازه 1 لیتر آب بهش اضافه میکنیم. دقت کنین که من برنجم رو شستم و بعد روی حرارت گذاشتم. حالا اجازه میدیم که برنجمون کاملا بپزه. هویج 1 عدد. هویجمون رو کاملا پوست میگیریم و با رنده درشت رندش میکنیم. زمانی که همه هویجمون رنده شد این بافت زیبا رو به ما میده. داخل تابه و مقدار روغن میریزیم و بعد پیاز رنده شده آب گرفته 1 عدد اضافه میکنیم و داخل روغنمون کمی تفتش میدیم. هویج رنده شدهمون هم 1 عدد بود که اونم اضافه میکنیم و حالا با پیازمون تفت میدیم و اجازه میدیم که هر دو سبک بشه. برنج پخته نصف پیمانه بود و 1 تخم مرغ رو داخل برنجمون اضافه میکنیم. برنج و تخم مرغمون رو با هم مخلوط میکنیم تا کاملا یک دست بشه. هویج و پیاز سرخ شدهمون هم به موادمون اضافه میکنیم و بعد به اندازه 1 پاکت یا 1 بسته آرد سوخاری که دقیقاً به اندازه 1 پیمانه میشه. نوبتی هم که باشه نوبت ادویه های خوشمزه‌مونه. نمک نصف قاشق چایخوری، فلفل سیاه نصف قاشق چایخوری و فلفل قرمزمون نصف قاشق چایخوری اضافه میکنیم و هم میزنیم همه موادمون با هم. دوستان عزیزم با لایک و سابسکرایب کردم باعث میشین که من خستگیم در بیاد و انرژی بیشتری بگیرم. خیلی ممنونم ازتون. حالا داخل تابه و مقدار روغن میریزیم و از مایه مخلوط آماده شدهمون به اندازه 1 قاشق برمی‌داریم و به شکل دلخواه داخل روغن سرخشون میکنیم. از هر قالبی میتونیم برای این روش استفاده کنیم، فرقی نداره. و زمانی که هر دو طرفشون کاملا سرخ شد از تابه خارجشون میکنیم. غذای خوشمزه ما آماده است. نوش جان. یک دستورالعمل خوشمزه و سریع، یعنی واقعا باید این دستورالعمل رو تست کنین تا متوجه خوشمزه بودنش بشین. شما فقط بافتو ببین، از بیرون ترد و از درون نرمه، واقعا خوشمزه است. مطمئنم که با خوردن این غذا عاشقش میشین. اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. عضویت تو این کانال کاملا رایگانه و نیاز به هیچ پرداختی نیست. پس این فرصت طلایی رو از دست ندین و مشترک بشین. اگر از ویدیو خوشتون اومد لایک کنید و نظرتون رو به من بگین. میدونید که چقدر لایک کردن برام مهمه. لایک کنید. از اینکه همراه من بودین و این ویدیو رو تماشا کردین خیلی ممنونم. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین و میتونید دستورالعمل‌های دیگه‌ای هم داخل کانال مشاهده کنین. لایک کردن برای شما سخت نیست اما باعث میشه که این ویدیو در دسترس افراد بیشتری قرار بگیره. لطفاً زنگوله رو روشن کنید که زودتر از بقیه بتونید فیلم بعدی رو ببینید. دوستتون دارم.